Kamiyon. İçeriden var. Kamiyon. Ayada mama. او وسط هم بلند هم خدا ببینم این علی جمع میکنه این کاسه گذشته یا من آخرم بریم من اسمش کنم. چند سر بالا رجع بالا چه داره زیر قیمت بازار
خودش هم من یه مشتی بیشتر نمیخوام سلام بازار هست؟ كريم هذا الكلب اذا اجى صيح يتحط له بعين صح برو یک واسه یعنی یک آقا بهمن چای داری؟
توسی بگیری آره